در لغت عرب تعاون باب تفاعل با اعانت باب افعال معناش فرق میکنه. تعاون معناش اینه که 2 نفر 3 نفر 4 نفر با هم یک کار رو انجام میدن. اگه 2 نفر با هم دیگه یک کار خیر کردن یا 3 نفر یا 10 نفر، این اسمش تعاونه. تعاون بر خیر یا تعاون بر بدی. 2 نفر 3 نفر با هم 1 نفر رو کشتن، تعاون بر بدی، این اسمش تعاونه. اعانت معناش اینه یک کسی یک کاری داره انجام میده، این کمک میکنه به اون. در تعاون اشکالی نیست، خلافی هم بین فقها نیست در این که تعاون بر اثم حرامه، اما اعانت بر اثم این محل خلافه. مشهور بین فقهای شیعه اینه که اونم حرامه. اما اعانت یعنی چی؟ گفتن اعانت یعنی معناش اینه یا واسطه فاعل غیر مختار باشه، یا اگر فاعل مختاره جوری باشه که اون شی مترتب برش میشه. یعنی چی؟ یعنی به قصد اون انجام بده. اگر یک کسی انگشتر طلا، یک کسی خرما به یک کسی میفروشه که میدانه این خرما رو میره شراب میکنه و میخوره، اگر قصدش اینه که اینو به این بفروشه که شراب بکنه، این حرومه، این اعانت بر اسمش. شیخ انصاری رضوان الله علیه همین را در مکاسب فرمودن. اما اگر میدونه این خرما رو که به این میفروشه این میره شراب میکنه و میخوره، اما این نمیخواد شراب اون بخوره، میخواد پول خرماشو بگیره، این کار حروم نیست، چون این اعانت اسمش نیست.